خب بچه‌ها، امروز میخوایم در مورد برنامه غذایی سگ یا همون رژیم غذایی سگ با هم دیگه صحبت کنیم. سوالی که ذهن خیلی از شماها رو درگیر کرده که چه غذایی به سگمون بدیم، خوبه، بده، تو این سن چه مقدار غذایی رو بگیره، اگه طوله باشه سگمون چی، بزرگ باشه چی، و تمام جواب این سوالا رو امروز میخوام عرض کنم خدمتتون. بعد از دیدن کامل این بخش میتونین خیلی راحت رژیم غذایی مورد نظر سگتون رو در نظر بگیریم و بدون بروز هر گونه مشکلی بتونین یه زندگی خوب و عالی و با کیفیت کنارش داشته باشین. همونطوری که میدونین سگ‌ها دندون سگ بچه‌ها به صورت تیز طراحی شده. یعنی چی؟ یعنی برای پاره کردن گوشت. سگ‌ها گوشتخوارن، سگ‌ها گیاهخوار نیستن. دندون سگ با دندون من آدمیزاد خیلی متفاوته. تو طبیعت و زندگی غریزیشون خب همونطوری که میدونین سگ‌ها شکارچی ان، یه موجود دیگه ای رو پیدا میکنن، شکار میکنن و نوش جان میکنن. ولی خب ما سگ‌ها رو اهلی کردیم، آوردیم توی خونه هامون، داریم ازشون نگهداری میکنیم. توی شهر نیازی به شکار نداریم و زندگی مدرنی که داریم ایجاب نمیکنه که ما بریم دنبال شکار بگردیم یا اجازه بدیم سگمون مثلا یه خرگوش، یه گربه، یه حیوان دیگر رو بخواد جونش رو بگیره و بخواد نوش جان. پس شروع میکنیم. اول شد سگ‌ها گوشتخوارن، گوشت میخورن. اگر شما رژیم خامخواری به سگتون بدین خب این خیلی عالیه. در صورتی که انگل تراپیش سر تایم باشه، فعالیت روزانه‌اش سر تایمش باشه، یعنی ورزش کردنش، پیاده رویش، تخلیه انرژی های مختلفش سر تایمش انجام بشه، اوکی، ایرادی نداره. خب ما گوشت خام بدیم شاید انگل بگیره سگمون، چیکار کنیم آقای سگ‌کاکی؟ به نظر من شما اگر خیلی حساسین روی این قضیه میتونین گوشت رو بپزید، حالا یا به صورت کامل پخته شده یا به صورت نیمه پز در اختیار سگتون قرار بدیم. با پخته شدن گوشت یه سری از فیبرهای مفید، ویتامین‌های مفید، چربی‌های مفیدش از بین میره. حالا جایگزین اینا رو ما با چه چیزی میتونیم جایگزین کنیم؟ جایگزین اینا رو ما میتونیم با غذای خشک انجام بدیم. یعنی غذای خشک میشه مکمل غذایی سگ، نه به عنوان فقط غذای خشک بدی بگی آره این غذای سگمه تموم شد رفت. نه، سگ شما باید گوشت بخوره. و توی طبیعت اتفاقی که میفته، چون معده سگ معده قوی هست و این معده قوی اسید و آنزیم بسیار قدرتمندی داره، نیاز به ریکاوری و شستشو داره. سگ توی طبیعت میره چیکار میکنه؟ برگ، علف، چمن اینا رو نوش جان میکنه. اینا میره توی معدهش، معده رو شستشو میده و سگ بالا میاره اون موادو. حالا اگه ما بیایم سیب زمینی، هویج، بروکلی، کدو، اینطور مسائل رو بخوایم با مرغش بپزیم بهش بدیم، چه اتفاقی میفته؟ سگ شما معدهش عادت میکنه به هضم سبزیجات و در نتیجه اگه قرار باشه توی طبیعت اون برگ و علف و چمن و اینا رو بخوره، باعث این میشه که اونا رو دیگه بالا نیاره و در نتیجه شستشوی معده به تأخیر میفته یا اصلا انجام نمیشه. ما چیکار کنیم پس؟ این آنزیم های مفید رو چیکار کنیم؟ اول از همه غذا خشک بسیار بسیار عالی و خوب. چون میدونیم غذا خشک تقلبی توش زیاده و اکثرا تو شهریار داره پر میشه متاسفانه. حالا ما میایم غذا خشک خوبو اگر گیرمون اومد که خب، اگر گیرمون نیومد میگیم یه نفر برامون از خارج بفرسته ارسال کنه که بازم حالا اون از لحاظ هزینه مقدار براتون بالا در میاد. در حال حاضر غذایی که خودم دارم به سگا میدم غذای آریله. چرا؟ چون تو دمای مناسبی که غذای خشک داره پخته میشه، آماده میشه، توی همون دما شرکت آریل اومده این کارو کرده. حالا کاری نداریم، زیاد وارد مبحثش نمیشه. بریم سراغ وزنش. چه وزن غذایی به سگمون میتونیم غذا بدیم؟ طوله هایی که از 4 ماهگی میان پیش ما، از 4 ماهگی تا 7 ماهگی باید 4 وعده غذایی و 1/30 وزنش باشه. یعنی اگه سگ 4 ماهه شما نژاد کنگال ماستیفه و 30 کیلو وزنش، به طور مثال حالا واسه پامر نیم کیلویی هم همینه، بعد حساب کتابشو خودتون زحمت بکشین تو ماشین حساب بزنید. 4 وعده غذایی یعنی صبح، ظهر، بعد از ظهر و شب. مقدارش چقدر؟ 1/30 وزنش. برای زمستون 7 ماهگی تا 12 ماهگی رو ما 3 وعده غذایی به سگمون میدیم. 3 وعده غذایی یعنی چی؟ یعنی صبح، ظهر و شب. صبح، ظهر، شب. برای زمستون الان دارم بهتون میگم که هوا سرده، سگ دوست داره بره بیرون، فعالیت زیادی داشته باشه، مخصوصا برای سگایی که آندورن، یعنی بیرون از خونه دارن زندگی میکنن. حالا برای داخل خونه هم همینه، فرقی نداره، چون شما باید در هر صورت سگ تو بیرون ببرید. از 1 سالگی تا 1 سال و نیم رو تبدیلش میکنیم به 2 وعده غذایی کامل. 2 وعده غذایی رو دیگه 1/30 نمیدیم، میایم 1/20 وزن خود سگ میدیم نوش جان میکنه. یعنی اگر وزن سگ شما 30 کیلوه تقسیم میکنیم، 1/20 ظهر بهش میدیم، 1/20 آخر شب میدیم که نوش جان کنه. از 1 سال و نیم به بعد هم وقتی که خورشید غروب میکنه، چون مغز سگ پاسبانی و شکارچی و
فعالیت بیشترش طوری که شما خودتون تونستین درک کنین و دیدین تا الان طوری طراحی شده که شب هایپرتره، چون شب شکار خوابه و این راحت‌تر میتونه بره عملیات شکارش رو انجام بده. ما هم همه چیز رو داریم با سگ طبق غرایزش پیش میدیم. پس برای 1.5 سال به بعد یک وعده غذایی 1/20 وزنش میدیم نوش جان میکنه. حالا چه سگ شما میخواد نژاد کوچیک باشه مثل ایشون، چه میخواد نژاد بزرگ باشه مثل ایشون و ایشون، فرقی نداره. این متد اصلی تغذیه سگ. خب و اما برای تابستون بچه‌ها ما میتونیم این وعده های غذایی که قبل براتون گفتم برای سگ های زیر 1.5 سال ما اگر یک وعده غذایی رو به صورت دلخواه و متغیر حذفش کنیم اتفاقی نمیفته، یا اگر حجم اون غذایی که در اختیار سگمون گذاشتیم نخورد هم بازم اتفاقی نمیفته. نگران این نباشین که سگتون بیمار شده این غذا رو نمیخوره، دوست نداره، بد غذا شده. کلا سگ توی تابستون غذای کمتری میخوره. یه مثلا بگم در مورد سگ‌های ماده وقتی که فلح میشن، یعنی عادت ماهیانه‌شون که برای سگا معمولا 6 ماه یه بار، 8 ماه یه بار، 4 ماه یه باره، یه مقدار از لحاظ تغذیه یا کم خوراک میشن یا خیلی پرخوراک میشن. این مسئله هم خیلی مهمه، خیلیاتون سوال داشتین. و سن بلوغ سگ هم 8 تا 12 ماهگیه، یعنی اگر سگتون تو سن 8 تا 12 ماهگی یه مقدار اومد عادت بد غذایی داشت، شما اون ظرف غذا رو برمی‌داری از جلوش، وعده بعدی دوباره همون غذا رو براش میذاری. غذا رو به هیچ عنوان براش تعویض نمی‌کنی یا تغییر نمیدی. اگر یه روزی حالا خاصی غذای سگتو تغییر بدی، معده سگ بچه‌ها با معده ما آدما خیلی فرق داره. تنوع غذایی برای سگ سمه. حواستون باشه، اصلا خوب نیست تنوع غذایی. شما تصور کن این ظرف غذای سگته، اگر خواستی تغییرش بدی، حالا مثال 1.5 سال به بالا که یک وعده غذا نیاز داره بخوره رو دارم براتون میزنم. این ظرف غذای سگتونه، شما طی 4 روز میتونی این غذا رو کلا تغییرش بدی. تقسیم بر 4 میکنی ظرف غذاشو، 1/4 غذای جدید، 3/4 غذای قدیم. روز دوم نصف غذای جدید، نصف غذای قدیم. روز سوم 3/4 غذای جدید، 1/4 غذای قدیم. و روز آخر کلا غذای جدید رو در اختیارش میذاری. حواستون باشه جیر غذایی سگتون اگر یهو تغییر کنه چه اتفاقی میفته؟ سگ شما معده‌اش به هم میریزه، یا یوبس میشه یا اسهال. امیدوارم که این ویدیو براتون کاربردی بوده باشه و بتونین خیلی از مشکلاتتون رو حل کنین و همچنین تو هزینه ها خیلی کمکتون کنه که هزینه های الکی برای سگتون نکنین و مواد شیمیایی غیر مفید رو در